سلام ای پیشوا مرد خداداد، بکردی از سر نو کشور آباد. همه احسان همه خونم تحسین با اون فرزانم مادر که تو را زاد. پای حفظ وطن از خواب ماندی، گهی از دیده جای اشک راندی. با صد عزم و تلاش و زحمت بیش وطن را بر ره وحدت رساندی. خدا خندید بر رویت امان باش، سرافراز آدمی روی جهان باش. مگو زنهار روز پیر گشتم، همیشه پیشوای تاجیکان باش. بله اسماعیل سامان تو هستی. شکوه بخت نورافشان تو هستی. مبارک جشن استقلال و وحدت، به قلب تاجیکستان جان تو هستی.